دولت اسرائیل طی عملیاتی که در ابتدا به نام بذرهای تابستانی و بعد به نام ارنون زمورا تغییر نام داد، تونست 4 نفر از اسرائیلی هایی که گروه تروریستی حماس به گروگان گرفته بود رو آزاد بکنه. مهمان این قسمت از برنامه نوید توبیان از تل‌آویو است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نوید، چه اطلاعاتی بیشتر از اون چیزی که در رسانه‌های فارسی زبان منتشر شده میتونی در اختیارمون بذاری؟ اون چیزی که ما تا این لحظه اطلاع ازش داریم اینه که این 4 نفر در همون شنبه سیاه 7 اکتبر در جشنواره موسیقی نووا ربوده شدن. جشنواره‌ای که خودت می‌دونی بیش از 300 نفر اونجا سلاخی شدن، بهشون تجاوز شد، به قتل رسیدن و خیلی از اونا ربوده شدن. اون چیزی که تا الان ارتش اسرائیل و دولت اسرائیل منتشر کردن اینه که این 4 ربوده شده در 2 ساختمان به فاصله 200 متری از همدیگه در اردوگاه نصیرات در مرکز غزه نگهداری می شدن. یائل ارگامانی که همه اون ویدیو کلیپش رو به خاطر داریم که ترک موتورش کردن و از دوست پسرش جدا میشه. دوست پسرش هنوز در چنگ حماس هست و اون و یک فاجعه دیگه، یک تراژدی دیگه هم هست که مادرش الان داره روزهای آخر زندگیش رو سپری میکنه. بیماری سرطان که مادرش بهش مبتلا شده در مراحل بسیار پیشرفته است. دکترها گفتن که فقط ظاهرا چند روز دیگه زنده میمونه و اولین کاری که نوآ کرد، نوآ ارگامانی، بود که به بیمارستانی که مادرش درش بستری هست رفت و اونطور که میگن، چون مادرش معلوم نبود در حالت نیمه کما بود یا نبود، ولی نوآ دست کم پیش مادرش رفت و میگن که مادرش رو در آغوش گرفت. برگردیم به داستان. 3 مرد دیگه‌ای که ربوده شده بودن، اونها در طبقه 3 یک ساختمان بودن. نوآ در طبقه اول یک ساختمان بوده که بر اساس گزارش‌ها متعلق به یک عکاس الجزیره است و در جریان رخنه به این خونه‌ای که نوآ درش نگهداری می شده، همون عکاس و هم پدرش که یک پزشک هست. خیلی جالبه، این فقط در جمهوری اسلامی و این سازمان‌ها هستن که پزشکا به نوعی قاتل یا طرفدار قاتل هستند. ما فتحی شقاقی رو میشناسیم از جهاد اسلامی فلسطین که پزشک بود. بله، آقای علی اکبر ولایتی که خودش پزشک هست. عرضم به حضورت دکتر اطفال و کلا پزشکایی هستن که اصلا اون سوگند بقرات انگار فقط باد هوا و به اندازه باد معده براشون ارزش داره و به اون ساختمون رخنه میکنن و در جا اون عکاس و پدرش کشته میشه. بر اساس آخرین اخباری که رسیده، تروریستای حماس که این گروگان‌ها رو در اختیار داشتن با کمربندهای انفجاری بودن و دستور داشتن در لحظه‌ای که حس میکنن که نیروهای اسرائیلی نزدیک میشن خودشون رو همراه با گروگان‌ها منفجر کنن که خوشبختانه از این امر جلوگیری شد. یعنی ببین با چه سرعتی وارد شدن و اونا رو خنثی کردن که اونا فرصت نداشتن کمربند انفجاریشون رو منفجر بکنن. به هر روی کسایی که رفته بودن تو ساختمون، ما میگیم ساختمون نوآ و ساختمون اون 3 مرد دیگه، 3 جوون یا مرد دیگه که در بین اونها حتی جنگجوهای زن هم بر اساس گزارش ها بودن و به عربی تسلط کامل داشتن، خودشون رو به عنوان کسانی معرفی میکنن که از خونهشون آواره شدن و در ساختمانی که نوآ در اون نگهداری می شده به دنبال اجاره یک واحد مسکونی هستند. اونایی که رفته بودن سراغ 3 مرد دیگه، نیروهای امنیتی اسرائیل، در کامیونی ظاهرا بودن که به شکل یکی از کامیونهای امدادرسانی
در آورده بودن و وارد شدن. عملیات نجات نوآ خیلی سریع موفق میشه، ولی اون نیروی دومی که رفته بودن و اون 3 مرد رو بگیرن لو میرن و زیر آتش شدید اینها رو نجات میدن. بر اثر این درگیری ها سروان ارنون زمورا، یکی از فرماندهان واحد ضد تروریستی پلیس اسرائیل که به گفته کارشناسای نظامی بهترین واحد تروریستی در سطح جهان هست و حتی کشورهای دیگه میان و از این واحد درس میگیرن که چطور با تروریسم و با گروگانگیری مقابله و مبارزه بکنن. اونا موفق میشن که اون 3 مرد رو بیارن بیرون، وارد یک خودرو میکنن که تروریست ها به لاستیک های خودرو شلیک میکنن و لاستیک ها رو پنچر میکنن و همون آن مجبور میشن که یه خودروی دیگه که ظاهرا لاستیکاش ضد گلوله بوده وارد منطقه بشه و اونها رو سوار میکنن و خیلی سریع اونها رو به ساحل غزه میرسونن، سوار بر هلیکوپتر میکنن و به اسرائیل منتقل میکنن. در این عملیات غیر از نیروهای ویژه ارتش، کماندوی دریایی اسرائیل که اون هم در نوع خودش اگر بالاتر از اون نیروی موازی خودشون یعنی نیوی سیلز نباشن، کمتر از اونها نیستن، اونها هم شرکت داشتن. ظاهرا یگانهای ویژه دیگه هم که نامی از اونها در گزارش ها برده نشده در این عملیات شرکت داشتن. اطلاعات چند ماه بود که توسط شبک یعنی سیستم امنیت داخلی اسرائیل جمع آوری می شده. بر اساس گزارش ها چند هفته نیروهایی که قرار بود در این عملیات شرکت بکنند در مدل های قبل از عملیات، وقتی ما میگیم مدل به معنای اجرای کامل عملیات هست در فضای کنترل شده، یعنی مو به مو اون کارهایی که باید در خود عملیات واقعی انجام بدن رو در این مدل انجام میدن. بر اساس این مدل حتی ساختمونهایی رو که در اونها تشخیص داده بودن که نوآ و 3 مرد دیگه هستند رو ساخته بودند و عملیات رخنه به این ساختمونها چند بار تمرین شده بود. از قرار معلوم قرار بوده که چند هفته پیش این عملیات انجام بشه، ولی به خاطر ریسک بالای اون و اینکه امکان داشته که یا تعداد زیادی از نیروها آسیب ببینن یا گروگانها کشته بشن، این عملیات به تعویق افتاد. جالب اینجاست که این عملیات محمد جان در روز روشن یعنی ساعت 11 صبح اجرا شد و با این حساب من البته نظر شخصی خودمه، این عملیات که همه کارشناسایی که در رسانه‌های اسرائیلی حضور دارن میگن که بعداً در سطح عملیات انتبه که بعداً به عملیات یوناتان تغییر نام پیدا کرد، یوناتان نتانیاهو فرمانده واحد ویژه ارتش اسرائیل سیرت متکل بود که در عملیات نجات گروگان‌هایی که در پرواز ایر فرانس ربوده شده و به انتبه اوگاندا منتقل شده بودند در اونجا بر اثر تبادل آتش کشته میشه. و این عملیات هم که اول اسمش عملیات بذرهای تابستانی بود، بعد از کشته شدن ارنون زمورا همونطور که خودت هم گفتی به عملیات ارنون تغییر نام یافته و الان دارن معاینات پزشکی رو براشون انجام میدن تا اونجایی که پزشکا میگن وضع جسمانیشون خوبه. پدر یکی از گروگان‌ها چند ساعت قبل از اینکه بیان و بهش خبر بدن متاسفانه از دنیا میره و اون فرصت نمیکنه که پسر آزاد شدهش رو ببینه.
و نوید لابلای صحبتات چند تا سوال واسم به وجود اومد. اول این نکته رو بگم که اشاره کردی که یکی از گروگان‌ها در منزل یک عکاس بوده، عکاس شبکه الجزیره بوده، فکر می‌کنم در حمله تروریستی 7 اکتبر گروه تروریستی حماس. عکاس‌های رسانه‌های عربی نقش خیلی بسزایی داشتن به خاطر اون بحث اطلاع رسانی و اون وحشت و اون کارهایی که می‌خواستن انجام بدن. اینکه کم بهش اشاره کنی ممنون میشم. در مورد کشته شدن چند نفر که گفتی، من داخل خبرها خوندم که همسر و خواهرش هم که گویا بهشون شلیک شده که همسرش فوت کرده ولی خواهرش در بیمارستان، نمیدونم چقدر صحت داره یا نه. بعد به اشاره کردی به مدل سازی که قبلش نیروهای یگان ویژه اسرائیل مدل سازی کردند. برخی از تحلیلگران در چند ساعت گذشته میگفتند که یکی از دلایلی که ارتش اسرائیل داخل غزه و در رفح حمله‌های زمینی کرده به خاطر همین تمرین مدل سازی و اینجور چیزها بوده. چقدر این قضیه درسته یا میتونه درست باشه؟ از سوال آخر شروع میکنم محمد جان و بعدن یکی یکی سوالها رو یادم بیار چون اصلا متاسفانه یادم نیست. عملیات مدل سازی معمولا در یگانهای ویژه مدل سازی وقتی انجام میشه که باید واقعا مثل یک جراح وارد یک منطقه پرخطر از هر لحاظی شد و اون عملیات رو انجام داد. هر عملیات زمینی طبیعتاً مستلزم مدل سازی نیست. این رو هم باید بگم و این خودش سوال بزرگی رو ایجاد میکنه و اینکه تا حالا تمام گروگان هایی که زنده از داخل نوار غزه بیرون آورده شدن و آزاد شدن نه در تونل های حماس بلکه در ساختمان های مسکونی بودن و سوال بزرگ اینجاست که تا چه اندازه مردم غزه که این همه در رسانه های سراسر جهان در بوق و کرنا میزنن که بیگناهن و دخیل نیستن، تا چه اندازه اینها واقعا دخیل نیستن. من نمیگم همه جمعیت باریکه غزه طرفدار حماسن و از حماس پول میگیرن و برای حماس کار میکنن و فعالیت میکنن و یقه میدرونن، ولی این خودش سوالهای بسیاری رو برمیانگیزه که متاسفانه در هیچ یک از رسانه‌های خارجی به این سوالها پرداخته نشده. در شبکه‌های اجتماعی طرفدار حماس هیچ صحبتی از آزادی گروگان‌ها نیست، بلکه همون کودک کشی و این اراجیف و این مزخرفات. البته حماس اعلام کرده که در عملیات آزادی 4 گروگان 210 فلسطینی کشته شدن و 400 نفر مجروح شدن. این آمار درسته یا نه؟ من خبر ندارم. اینو باید نهادهای بیطرف و به نظر من سازمان ملل یک نهاد بیطرف نیست. نهادهای بیطرف باید برن و رسما این رو بررسی بکنن. فرض هم بگیریم که این واقعا این تعداد از کشته شدگان صحت داره، این مقصرش کاملا حماسی که خودش رو در داخل غیر نظامی ها پنهان میکنه. از اونا اگر فرض کنیم که اونها دخیل نیستن به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. چه انتظاری داشتن که وقتی از پنجره و با نردبون وارد اون خونه‌ای که نوآ در اون قرار گرفته باید دسته گل وارد بشن و بگن سلام عرض میکنیم، اومدیم نوآ رو ورداریم ببریم، اجازه هست؟ این چه وضعشه؟ وقتی عملیات نظامی هست خب البته غیر نظامی ها هم طبیعتا امکان کشته شدن و آسیب دیدنشون هست. یکی من صحبت کنم، احساس می‌کنم داخل این برنامه خیلی محجور و کم صحبت افتادم. یکم با این صحبتت کاملا موافقم من که اگر که این آماری که خود حماس منتشر کرده که 210 فلسطینی کشته شدن و 400 نفر مجروح شدن، اگر هم که درست باشه که امیدوارم درست باشه، این نشون میده که این که میگم امیدوارم درست باشه به چه دلیل خواهم، یعنی واضح میگم آقا به این خاطر که آقا نشون میده دولت اسرائیل و کشور اسرائیل برای جون تک تک شهروندانش ارزش قائله و این خیلی واسه من خیلی قابل احترامه که پای صحبتش ایستاده دولت اسرائیل و کشور اسرائیل که آقا تک تک گروگان ها رو آزاد خواهیم کرد. نمیدونم اون فشاری که چپ ها و اسلام گرایان به واسطه رسانه دارن به دولت اسرائیل و کشور اسرائیل دارن میارن نمیتونه اینها رو مانع چیزی بشه که اینها بخوان اون
متوقف کنن یا اینکه کوتاه بیان تک تک شهروندان رو آزاد خواهند کرد، رشوه نخواهند داد، باج به اسلام گرایان و به جمهوری اسلامی و گروه نیابتیش نخواهند داد. این دو تا سوالم اگه پاسخ بدی میرم واسه دو تا سوال پایانیم. یکی از سوالا این بود که همسر و خواهر اون عکاس که نوآ داخل خونه بوده اونها هم آیا تیر خوردن یا اینکه کشته شدن؟ چون داخل خبرها اومده بود که همسرش در راپله بوده که تیر میخوره و خواهرش داخل خونه بوده که الان گویا در بیمارستان. سوال بعدی این بود که آقا نقش عکاسان شبکه‌های عربی در حمله تروریستی 7 اکتبر گویا خیلی پررنگه. درباره کشته شدن همسر و دختر اون عکاس یا همسر و دختر پدر اون عکاس من اطلاعی ندارم و اگرم واقعا درست باشه همون خانواده و همون طرفداران که این افراد باید بگن که چطور یک گروگان رو تو برمی‌داری و در داخل یک منزل مسکونی مخفی میکنی. به چه حقی؟ کی به تو این حقو داده؟ و بعد ادعای انسانیت میکنی؟ طبیعتا باید ادعا داشته باشی که وقتی که در یک عملیات برق‌آسا طرف وارد میشه و در عرض 2 ثانیه باید اون تهدیدها رو خنثی بکنه، نگاه نمیکنه ببینه کی مرد کی زنه، وارد میشن و همونجا هر چی که از هدفشون بیرون کشیدن اون گروگانه، بقیه چیزا براشون مهم نیست. اینو باید این تقصیر رو باید متوجه کسایی کرد که خودشونو داخل اون خونه کردن و این امکان رو باید میدادن که اسرائیل از هیچ تلاشی برای نجات دادن شهروندانش فروگذار نمیکنه. این یک. سوال دوم درباره نقش رسانه‌ها. اول از اون مدیر الجزیره در اسرائیل خیلی جالبه، احمدی نژادوار و جواتیوار. آخه میدونی احمدی نژاد گفته بود ما در ایران همجنسگرا نداریم، جواتی هم گفته بود که ما در ایران زندانی سیاسی نداریم. این آقا هم اومده و گفته که این بابا اصلاً برای الجزیره کار نمی‌کرد. باش، قبول، شما حالا هر چیزی. ولی درباره نقش رسانه‌ها خبرها رسیده بود که هم AP و هم بقیه عکاسایی که برای این رسانه‌ها یا به شکل فریلنس یا به شکل واقعا حقوق بگیر و کارمند کار می‌کردن از قبل اطلاع داشتن، اونجا بودن که این عملیات فجیع و مستندسازی بکنن و خودت هم دیدی اصلا برای دنیا هیچ اهمیتی نداره، مثل آب خوردن از کنارش گذشتن و انگار نه انگار. حالا نکته جالبش واسم این بود که مثلا این فمینیست ها و این کسانی که مثلا در این راستای حقوق زنان اینا دارن کار میکنن چرا ساکت بودن؟ حتی در همون 24 ساعت 48 ساعت اولی که اون کار تروریستی گروه حماس رقم خورده بود و انجام داده بودن باز سکوت کرده بودن، هیچی نمیگفتن. اینش نکته جالبی بود. سال بعدی که ازت دارم چه چیزی این عملیات رو منحصر به فرد میکنه در عملیات‌های نظامی در جهان امروز؟ چون به هر حال عملیات به این بزرگی که حالا ما پیش‌فرض رو می‌ذاریم واسه اولین بار دوست دارم که اون آماری که حماس داده درست باشه که 210 فلسطینی کشته شدن و 400 نفر مجروح شدن، چند نفر نمیدونم 10 نفر 15 نفر رفتند داخل قلب جایی که نیروهای تروریستی حماس بودن، همچی کاری کردن اومدن بیرون. واقعاً اون لبخندی که اون 4 گروگان آزاد شده داشتن زیبا بود، خیلی ارزش داشت و از اون ارزشمندتر کاریه که ارتش اسرائیل برای آزادی گروگان ها کرده. آقا خیلی دوست دارم که این آمار درست باشه، حتی بیشتر هم بیان اعلام بکنن. اینو نشون میده که اسرائیل جون تک تک شهروندانش واسش چقدر اهمیت داره. سوالی که ازت الان دارم خیلی کوتاه اگه بگی، چون سوال بعدیم رو میخوام خیلی کاملتر ازت بپرسم، خیلی کوتاه بگی چه چیزی، یعنی تیتروار اگر بهم بگی ممنون میشم، چه چیزی این عملیات رو منحصر به فرد میکنه؟ جیمز باند باید بره جلو بوق بزنه دیگه تا آخرشو برو. یعنی طوری که این عملیات انجام شد، هماهنگی نیروی زمینی ارتش، واحد ضد تروریستی پلیس، شبک، نیروی دریایی ارتش، نیروی هوایی ارتش که هم با جنگنده بمب افکن‌ها و هم با پهپادهای واقعا میدونی پهپادهای هرمس داریم که چند نوع هستن. یک نوعش در اسرائیل به نام زیک شناخته میشه که اون هم پهپاد تجسسی است و هم پهپاد
تهاجمی، یعنی موشک روشه و میتونه حمله بکنه، یک دوربین هم روش هست و این پهپادها بودن که چشم و گوش اون نیروهای مستقر در منطقه بودن. یعنی طبیعتا اون جنگجوی یگانه ویژه‌ای که وارد ساختمون هست طبیعتا نگاه 360 درجه نداره که ببینه کی داره بهش نزدیک میشه، تهدیدها چیه و تمام اینها. اتفاقا قبل از گفتگو با سرهنگ دوم، یکی از سرهنگ دوم نیروی هوایی، فرمانده این یگان این پهپادها مصاحبه کردن و طوری که اون تعریف میکنه خیلی جالبه. این پهپادها اتاق کنترلشون در یک پایگاه در حد فاصله مرکز و شمال اسرائیل، یعنی از اونجا بلند شدن و بعداً تحت کنترل، یعنی با رصد میکردن عملیات رو. و خودش حتی وقتی که خبرنگار از پرسید که درسته که اون پهپاد زیک یک تروریست RPG به دست رو دیده و قبل از اینکه RPG اون خودروی حامل گروگان‌ها رو هدف بگیره اونو تیکه تیکه کرده و اون گفته که من یعنی عذر خواسته، گفته که من یعنی به شکل جزئی به این قضیه نمیپردازم، ولی اینو میتونم بگم که ما تروریست های زیادی رو، چه تروریست های مسلح و چه تروریست هایی که تهدید فوری برای نیروها بودن از بین بردیم و از این بابت خیلی خیلی مفتخر بود. میگفت یکی از خودش میگفت هیجان انگیزترین روز زندگی در طول خدمت نظامی من این عملیات بود که چطور ارتش با چنین هماهنگی، چه از لحاظ نیروی زمینی، چه از لحاظ نیروی دریایی و چه از لحاظ نیروی هوایی تونسته این عملیات رو بکنه. یک جمله بگم درباره ارنون زمورا، زنده یاد ارنون زمورا. ارنون زمورا کسیه که در روز 7 اکتبر با 2 نفر از همرزمان دیگهش قبل از اینکه حتی ارتش به خودش بیاد و بتونه خودش رو جمع کنه و برای مقابله با تروریستایی که به خاک اسرائیل رخنه کرده بودن عملیات انجام بده، اینها رفته بودن و میشه گفت جون اعضای یک کیبوتس کامل رو نجات دادن و بعداً از اون کیبوتس رفتن به جهت شمال و مانع از ورود تروریست ها به شهر ساحلی اشکلون شدن و قهرمانی بود. خلاصه من برای به خانواده‌اش تسلیت میگم، برای خانواده‌اش آرزوی صبر میکنم. من اهل قهرمان ستایی و قهرمان سازی نیستم. میتونم تصور کنم که همسرش و 2 پسرش چی میکشن در این روزها، با اینکه یک همسر و یک پدر قهرمان داشتن، ولی از دست دادن چنین افرادی همیشه برای اسرائیل قیمت گزافی است، قیمت گرانی است. ولی ارتش و نیروهای امنیتی با این عملیات ثابت میکنن که برای حفظ امنیت شهروندانشون و نجات جان شهروندانشون حاضرن حتی از جون خودشون هم بگذرن. تسلیتی که گفتی که نمیدونم خانواده‌اش که قاعدتاً مخاطب برنامه سینما رکس نیستند، ولی حالا برام به رسم اینجور چیزا گفتی اوکی. سوال آخری که ازت دارم اینه که موفقیت این عملیات، چون که بنا به صحبت‌هایی که نظامیان ارتش اسرائیل کردند گفتن که موفقیت و شکست این عملیات چیزی که خیلی یعنی کمتر از 1 تار مو مثلا چی بود و که موفق باشن یا اینکه شکست بخورن و اینها، چقدر الان موفقیت این عملیات به نفع دولت اسرائیل در افکار عمومی در خود اسرائیل و خارج از اسرائیل خواهد بود؟ دیروز اسرائیل در کنار واقعا شادی بی سابقه‌ای که بعد از 8 ماه همه شاهدش بودیم، سوگوار اون سروان از دست رفته هم بود. در اسرائیل الان 2 ایده مورد البته دیشب هم که فیلم هایی اومد بیرون که مردم شاد بودن، نه فقط در اسرائیل، یهودیان در نقاط مختلف جهان فیلم هایی در سوشال مدیا منتشر شد که پایکوبی میکردن و شاد بودن از این اتفاق خوشایند و آزاد شدن 4 گروگان. من این دستاورد رو به همه شهروندان اسرائیل و به تمام حقجویان و واقعا آزادی خواهان تبریک میگم.
شاد باش میگم، عملیات ساده‌ای واقعا نبود. وقتی که تو صحبت از یک فاصله، یک تارمو بین موفقیت و شکست سنگین ازش اشاره کردی، دقیقا حرفی بود که همون فرمانده اسکادران پهپادهای هرمس گفت. تصورشو بکن که اون پهپاد اون تروریست RPG به دست رو به موقع نمیدید و اون رو خونسا نمیکرد، چه اتفاقی میافتاد؟ سه تا گروگان کشته و 4-5 تا سرباز دیگه هم که در اون خودرو بودن رو دست اسرائیل میموند. اون وقت این شادی واقعا تبدیل به یک عزای ملی میشد. اینه که واقعا باید سرعت عملشون رو باید تحسین کرد. باز برمیگردم به اون سوال اولت. 2 نظریه الان غالب هست. اینکه با این موفقیت اسرائیل به خودش اجازه میده که عملیاتی حتی شاید جسورانه تر و پرمخاطره تری رو برای نجات گروگان ها در آینده انجام بده. از سوی دیگه همه میدونن که حماس هم از اشتباهاتش عبرت میگیره و این ممکنه کار رو برای نجات دادن بقیه اسرایی که الان در بند حماس هستن مشکل تر بکنه. همه بر این باورن که الان اسرائیل در حال حاضر نمیتونه در عملیات نظامی همه 120 گروگانی رو که در چنگ حماس هستن نجات بده. باید دید که در آینده چه اتفاقی میفته. متشکرم. صحبت پایانی چیه؟ در مورد بحث افکار عمومی که یه اشاره کوتاهی اگر بکنی در حد 1 دقیقه ممنونت میشم. مردم خوشحال بودن. مردم خیلی خیلی خوشحال بودن. چقدر به نفع دولت اسرائیل خواهد بود؟ چون به هر حال فشارهای خیلی زیادی بر دولت نتانیاهو بوده در هفته‌ها و ماه‌های گذشته که جنگ رو باید پایان بده. سازمان ملل واکنش داشت، امریکا فشارهایی داشت میذاشت و اینا. الان چقدر موفقیت باید منصف بود با تمام کمکاری هایی که بنیامین نتانیاهو انجام داد که بزرگترین کمکاری ها حتی بروز این فاجعه 7 اکتبر بود. این بود که تهدیدهای حماس رو جدی نگرفت و فکر میکرد که حماس از قدرت بازدارندگی اسرائیل حساب میبره و البته اگر باید ازش تقدیر کرد به خاطر موفقیت این عملیات، باید حق داد بهش به عنوان کسی که این عملیات رو در نهایت تایید کرده. چون میدونی عملیات در همچین ابعادی فقط و فقط، یعنی حتی اگر رئیس ستاد کل ارتش، رئیس سازمان امنیت داخلی اسرائیل و وزیر دفاع هم تایید بکنن، اگر نخست وزیر تایید نکنه عملیات باطل میشه و اون این ریسک رو پذیرفت، عملیات رو تایید کرد. عملیات با موفقیت انجام شد به غیر از اون ضایعه از دست دادن ارنون زمورا. خیلی ها تحسین کردن از اینکه به بیمارستان رفت و با نوآ و با بقیه گروگان‌های آزاد شده دیدار کرد، ولی از طرف دیگه میدونید یک سری مراسم یادبود بود که بنیامین نتانیاهو به خاطر اینکه با خانواده‌های گروگان‌هایی که هنوز در بند حماس هستند وارد مشاجره و مناظره نشه، از شرکت در این مراسم ها پرهیز کرده بود و این رو هم باید ذکر کرد. لایک کنید، کامنت بذارید در سوشال مدیای خودتون، زبونم نچرخید، در سوشال مدیای خودتون به اشتراک بگذارید. اونهایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از برنامه میتونن حمایت مالی بکنند. ملت ایران بی قضا بلا باشید، ملت ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما هستم. محمد تنگستانی، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.